عرض ادب و احترام خدمت تک تک شما عزیزان. بنده امیرعلی زاوری هستم، اینجا علمیتا آکادمی. قبل از هر چیزی تسلیت میگم خدمت تمامی خانوادگان و نزدیکان جانباختگان خیزش ملی ایرانیان. امیدوارم که تمامی عزیزان صبری بهشون اعطا بشه که از این دوران سخت عبور بکنن و قطعا نور بر تاریکی پیروز خواهد شد. خب عزیزان، بخش دوم از تاریخچه مکانیک سیالات رو با هم دیگه جلو میبریم با یک گپی که 3 هفته ایجاد شد به دلیل قطعی اینترنت و ما خیلی از برنامه‌هامون عقب افتاده. متاسفانه سعی میکنیم که یه مقداری سریعتر پیش ببریم که اون 3 هفته هم جبران بتونیم بکنیم، ولکن امروز بعد از 3 هفته ما ویدیوی بخش قبلی رو ادامه میدیم که در خصوص ورود ریاضیات به علم مکانیک سیالات هستش. خب دوستان عزیز، همونطور که گفتیم یه زمانی قبل از اینکه اصلا حتی کلمه فیزیک به اصطلاح ابداع بشه، آدم ها فقط نگاه میکردند که آب چگونه در واقع حرکت میکنه، نگاه میکردن که آسیاب رو همین آب چگونه میچرخونه یا از قنات رد میشه. همه چیز بر اساس حس و تجربه بود. اسمهای بزرگی نظیر ارشمیدس یا داوینچی هم تو همین دوران که دوران در واقع نگاه و دیدار بود در واقع زندگی میکردند. جلسه قبل حالا یک سری اسکچ هایی از جریان آب رو که داوینچی کشیده بود رو نشون دادیم خدمت شما که هنوز هم که هنوزه واقعا آدم رو شگفت زده میکنه. ولی خب فرمول و معادله خیر هیچ کدوم نبود و صرفا فقط شهود در کار بود. اما تو سال 1687 انفجار ریاضی اتفاق افتاد و سالی که نیوتن به اصطلاح قوانین حرکت رو بنا نهاد و ریاضیات رو از سال 1687 برای مکانیک سیالات وارد بازی کردش. چیزی که اومد وسط دوستان حساب دیفرانسیل و انتگرال بودش. از اینجا به بعد دیگه بحث فقط تماشا نبود، ما یه شیفتی پیدا کردیم از تماشا به معادلات ریاضی، یعنی زبان ریاضی برای مکانیک سیالات به صورت خیلی جامع و کامل استارت خوردش که میتونستیم در واقع نیروها، فشار، گرانش و حتی استحکاک رو ما توی این معادلات قرار بدیم. نتیجه چی شد؟ نتیجه این شد که کم کم مکانیک سیالات یه ترانزیشنی پیدا کرد از یک علم، از یک هنر سنتی به یک علم دقیق. خب اما یه مشکلی داشتیم، مشکل واقعی با دنیای واقعی. معادلاتی که نوشتیم مثل همین معادله معروف مومنتوم یا حالا عزیزان به اسم ناویر استوکس شاید گاهن شنیده باشند، ما میدونیم که وجود داره و خیلی این معادله از لحاظ تحلیلی برای حل برای ما بسیار سخته به خاطر ترم هایی که وجود داره، به خاطر معادله دیفرانسیل پاره‌ای یا جزئی یا پی دی ای که هستش و حالا بعدا شرح میدیم که چرا نمیشه اینو واقعا حل تحلیلیش کرد. منتهای مراتب ما از قانون دوم نیوتن تو اسلاید قبل گفتیم توسط یک المان که بعدا اثبات خواهیم کرد به همچین معادله‌ای میرسیم.
که خب اکثرا در حال حاضر حل این معادله توسط CFD و محاسبات عددی حل میشه، کما که در واقع خیلی ترسناک بودن این معادله به دلیل اینه که اولا که خب سیالات واقعی ویسکوزیته دارن، یعنی ما یه استحکاک داخلی داریم. دوم این که خیلی وقتا تراکم پذیر هستن این دوتا ترمی که ما مشاهده میکنیم، ترم چگالی و گرادیان فشار. در واقع مخصوصا گازها خب تراکم پذیرند، حل رو برای ما سخت و سخت‌تر میکنه. اصلا ما حتی یه کورسی توی حالا مقطع ارشد و دکترا داریم مثلا کلا جریان تراکم پذیر که خب مدل سازی و حل این جور دسته از مسائل رو برای ما اونجا باز میکنن که اصلا یه دنیای جداگانه ای داریم. در نتیجه حل دقیق این معادله برای مدت‌ها عملا غیر ممکن بود. پس خود مهندسان قدیمی هم به مشکل میخوردند. اما راه فرار چی هستش از اینکه حالا ما بتونیم یکم راحت‌تر بتونیم معادله رو شکل بدیم؟ سیال ایدئال. اینجاست که آقای اویلر وارد شد و گفتش که خب بیاین آقا اصلا دنیای واقعی رو به صورت کامل ول کنیم، یه دنیای ایدئال بسازیم. یعنی چی؟ اولا که ایشون گفتن که استحکاک به صورت کامل حذف بشه. فرض بکنیم که ما اصلا ویسکوزیته نداریم تو ترم حالا مومنتوم، و بعدش گفتن که آقا اصلا تراکم پذیری ما هم فرض میکنیم جریان‌های ما تراکم ناپذیرن و چگالی ثابت هستش، رو ثابت در نظر گرفتش. به این میگن حالا سیال ایدئال و با این فرض معادلات خیلی ساده تر میشه و باهاشون میشه مدل ساخت و حالا جواب بگیر. هرچند که تو دنیای واقعی خیلی دقت کافی رو ندارند در واقع اینجور مدل ها. اما ما حالا یه تصویرسازی جریان ایدئال رو در نظر گرفتیم اینجا. توی جریان پتانسیل که ما جلوتر هم حالا بهش اشاره میکنیم، آب دور موانع آروم میچرخه، هیچ انرژی از بین نمیره، پشت اجسام گردابه‌ای صورت نمیگیره. یه جورایی به شما بگم انقدر شیک و تمیزه که حس میکنی داری اصلا با فتوشاپ به جهان نگاه میکنی این جریان ایدئال رو یا جریان پتانسیل رو. و خب این هم یک مدلیه، بر ترتیب یک مدل سیالاتی هستش که ما خیلی از کارامون رو میتونیم پیش ببریم. ولی سال 1738 آقای برنولی اومد یک قدم جلوتر برداشت و دنیای ایدئال اویلر رو بسط دادش و بیشترین در واقع معادله برنولی بیشترین استفاده رو توی دینامیک سیالات داره که حالا خدمت شما معادله رو اسلاید بعد نشون میدم و کانسپتش هم خیلی کانسپت ساده‌ای پیچیده‌ای نیست که حالا بقای انرژی رو توی یک خط جریان میاد بررسی میکنه و میگه که این در واقع اثبات میکنه که انرژی پایدار هستش. بله خب این ترم های معادله برنولی هست دوستان عزیزم. ترم های معادله برنولی از 3 ترم فشار، انرژی جنبشی و در واقع انرژی پتانسیل نشأت گرفته. فشار استاتیکی داریم، سرعت رو داریم اینجا و انرژی پتانسیلی که تابعیتی از ارتفاع که اینا یه مقدار ثابتیه، حالا هرچی میتونه باشه. منتهای مراتب نکته اساسی اینجاست. برنولی اومد گفتش که آقا ما این 3 تا ترمو داریم، فرض مثال اگر ما انرژی پتانسیل رو خب ثابت در نظر بگیریم، حالا یه مقدار ثابتی در نظر بگیریم، این 2 تا ترم برای ما خیلی حیاتی هستن، ترم فشار و ترم انرژی جنبشی یا ولاسیتی. اگر فشار افزایش پیدا کنه 100% باید توی اون مقطعی که ما داریم انرژی جنبشی کاهش پیدا بکنه
و بالعکس اگر جایی ما افزایش انرژی جنبشی داشتیم، شک نکنید که ما کاهش فشار یا انرژی که ناشی از فشار هست رو خواهیم داشت. نکنید خیلی ساده، مثل بقای انرژی گم نمیشه، صرفاً از یک فرمی به فرم دیگری در حال تبادل هستش و این مقادیر یک مقدار ثابتی رو به ما خواهند داد. بین دو نقطه میتونیم اینو به دست بیاریم، بین حالا یه نقطه اگه خواستیم میتونیم به دست بیاریم، فشارش و انرژی جنبشیش رو، حالا اگر ارتفاعی باشه ارتفاعش رو به دست بیاریم که در واقع تو مکانیک سیالات که ما داریم توی این کورس مثالهایی رو میزنیم که شما درک بکنید که چگونه مهندسین از این انرژی بالانس و توازن انرژی استفاده میکنن برای به دست آوردن پارامترهایی که خدمت شما عرض کردم. خب یه لوله ونتوری رو ما حالا داریم اینجا و میخوام به شما یه مثال شهودی بزنم که درک بکنید که منظورمون از معادله برنولی چی هستش و برنولی چی رو میخواست به ما بگه. برنولی اومد گفتش که آقا اگر ما یک سطح مقطعی داشته باشیم که فرض مثال اینجا رو A1 در نظر بگیریم، اینجا رو A2 در نظر بگیریم و اینجا رو هم A3 در نظر بگیریم، یه جریانی وارد میشه. یعنی ما یه استریمی داریم اینجا وارد این لوله میشه، یه فشار سنج اومد گذاشت گفت آقا اینجا نسبت به قسمتی که ما مساحت کمتری داریم فشار بیشتر هستش. خب این فشار که بیشتر هستش چی رو به ما میگه؟ ما گفتیم که آقا پی به علاوه 1/2 رو وی 2 به علاوه حالا گاما که همون رو جی هاش باشه یه مقدار ثابتی هستش. درست؟ حالا ما اینه که گفتیم آقا این هم ثابته انرژی پتانسیلمون، خب این دوتا میمونه. آقا اگر اینجا فشار ما افزایش پیدا بکنه، شک نکنید که انرژی جنبشی داره کاهش پیدا میکنه، لو اسپید رو داریم و تو قسمتی که لوله در حال همگرا شدن هستش مشاهده میکنیم که فشار سنج فشاری رو کمتر از فشار جایی که مساحت بیشتری داره نشون میده و اینجا برای ما مشهود میشه که های اسپید رو داریم. خیلی مثال ساده من روزمره به شما بگم. ببینید خب زمانی که شما شیلنگ رو تو دستتون گرفتید، حالا میخواین آبیاری کنید، ماشین بشورید، هر کاری میخواین بکنید، اگه دستتون رو جلوی سطح مقطع بریده شده لوله قرار بدید، شیلنگ قرار بدید، مشاهده میکنید که یه اتفاقی میفته و اون هم افزایش سرعت سیاله. ما تو عام میگیم فشارش زیاد شده، فشارش رو زیاد بکن، در صورتی که این کاملا اشتباهه. ما چیزی تحت عنوان افزایش فشار که نداریم. چیزی که اینجا داره افزایش پیدا میکنه سرعت سیاله، نه فشارش. چرا؟ به خاطر اینکه مقطع خروج سیال در حال کاهش پیدا کردن هستش. این هم یه مثالی بودش که ما از معادله برنولی میتونستیم بزنیم و خب بسیار کاربردی هستش این معادله برنولی و به شدت ساده است. یعنی اصلا خیلی معادله بسیار سنگینی نیستش که ما بخوایم ازش بترسیم. ولی خب یه مشکلی که وجود داره، این معادلاتی که ما الان گفتیم اویلر و برنولی فقط و فقط توی سرعت‌های کم کار میکنن و قدم بعدی ما اینه که بفهمیم چرا این مدل ها اصلا شکست میخورن وقتی سرعت یا ابعاد سیستم زیاد میشه. در این قسمت ما پای عدد رینولدز رو به میان باز میکنیم. عدد رینولدز همون عددی هم که خدمت شما، عدد بیبودی هم که خدمت شما گفتم جلسه قبلی بودش، چگالی در سرعت در حالا ما اینجا مثلا قطر لوله میتونیم بگیریم، اگه صفحه تختی بود میتونیم طول لوله بگیریم، هرچی حالا طول صفحه بگیریم، بر ترتیب بسته اون فیزیک مسئله داره. آقای رینولدز اومد یک اکسپریمنتی انجام داد و به صورت اکسپریمنتال و به صورت آزمایشی
کاملا متوجه شدش که جریان ما به دو صورت هست، یا میتونه لامینار باشه، وقتی رینولدز کوچیک باشه جریان لامینار میشه، منظم، لایه لایه، قابل پیش بینی. ولی مثلا اگه تو لوله، حالا ما تو لوله در نظر میگیریم، وقتی رینولدز از حدود 2000 عدد 2000 به اصطلاح رد بشه، اون جریانی هست های اسپید، سرعت بالا و توربولنت. اما زمانی که حالا توی لوله عدد از 2000 رینولدز کمتر باشه، قطعا لامینار خواهد. جریان آشفته گردابه داره. حالا مثلا این خطوطی که دوار هستن رو ما گردابه. اختلاط داره و همون چیزی که ما بهش میگیم توربولانس. توربولانس اصلا باز هم میگم مثل جریان تراکم پذیر خودش یک مبحث بسیار جداگانه ای داره و نیاز به دانش های پایه‌ای که ما از این کورس ها میگیریم داره و توی مراحل بالاتر جریان توربولانس به صورت دقیق‌تر بررسی میشه. همون جوری که گفتیم، من یه بار دیگه عدد رینولدز رو برای شما می نویسم، عدد بی بود رینولدز رو. خب چیزی که اینجا برای ما مطرحه در واقع نشون دادن اینه که این دوتا کسر به ما چی رو میگن، نسبت های چی به چی رو به ما میگن که اینقدر عدد رینولدز برای ما مهم هستش، به طوری که آقای رینولدز اومد و این عدد رو پایه‌گذاری کرد. نسبت بالایی نسبت نیروهای اینرسی هست و ترم اینرسی رو برای ما مشخص میکنه و نیرویی که ما داریم این پایین در واقع ترم ویسکوزیتی ما هست، ویسکوز فلویی که ما داریم. حالا هر چند که باشه ما اینجا مقدار ویسکوزیته رو خواهیم داشت. چی میایم بگیم؟ در واقع میایم میگیم آقا جریان لامینار جریانیه که لو اسپید و سرعت کمی داره، در عوض ویسکوزیته حاکمه بر اینرسی. جریان قابل پیش بینی هستش، مشاهده میکنیم یک روند قابل پیش بینی داره، همینجوری که خطوط جریان رو مشاهده میکنیم. اما این سمت ما جریان توربولانس رو داریم، جایی که حالا اینرسی غالبه بر ویسکوزیته و همین غالب شدن اینرسی بر ویسکوزیته باعث میشه که آشوب به پاشه به قول معروف و این در واقع گذار بین رژیم های جریان یه چیز رو میخواد بگه که آقا ما یک جنگ و دعوایی داریم بین اینرسی و ویسکوزیته که بسیار برای ما حائز اهمیت هست تو مکانیک سیالات مخصوصا. عرضم به خدمت شما که خب ما یه ترازویی رو در نظر گرفتیم، گفتیم آقا ما یه سرش اینرسی یا مومنتوم رو داریم، یه سر دیگهش ویسکوزیته یا فریکشن، اصطکاک داخلی رو داریم که اگر رینولدز ما عدد بالایی باشه اینرسی میبره، جریان توربولانس رو به وجود ممکنه بیاره و اگر رینولدز پایین باشه جریان لامیناره و ویسکوزیته پیروز این نبرد هستش. خیلی خلاصه بگم این در واقع بیان میکنه که جریان ما آیا خیلی مؤدبه یا اینکه نه خیلی یاغی هست، واقعا تعیین کننده‌ای که باعث میشه ما رژیم جریان رو تعیین کنیم. و این چیزی بود که در آخر آقای رینولدز سال 1883 برای ما به وجود آورد. ببینید من داخل پرانتز بگم منظور از جریان توربولانس یعنی حرکت سیال کاملا بی‌نظم. من اینجوری به شما بگم این رینولدز اون وقت حالا تو جریان آشفته فانکشنی میشه از حالا چیزهای دیگه و خود زمان. اینجا یه زمان هم اضافه میشه. توی جریان لامینار ما خیلی با زمان کار نداریم، ولی توی جریان متلاطم زمان برای ما بسیار حائز اهمیته و پیش بینی ناپذیر بودن اون هم خیلی مهم هستش. چیزی که
مهندس ها از این جریان آشفته استنباط کردن که آقا این جریان آشفته افزایش افت فشار رو داره، یعنی شما دلتا پی که دارید افزایش زیادی داره، اختلاط گرما و جرم رو داریم، مس و هیت رو داریم، و البته خب دردسرهای بیشتری توی مدل سازی که ما بعداً هم بهش میتونیم اشاره‌هایی بکنیم و اشاراتی بکنیم و در نتیجه این هم از عدد رینولدز ما که توسط آقای رینولدز پایه‌گذاری شد. و یه جمع‌بندی مسیری رو انجام بدیم از اولین بخشی که ما خدمت شما بیان کردیم. مسیر فهم ما اینجوری شد. پس اول که مشاهده و تجربیات، دوران مشاهده و تجربه بوده، عصر ارشمیدس و بعداً هم داوینچی، و قسمت بعدی ورود ریاضیات بود که سال 1387 آیزک نیوتن ریاضیات رو با کمک دیفرانسیل و انتگرال، محاسبات دیفرانسیل و انتگرال وارد کرد و بعداً هم ما وارد دورانی شدیم که شوکه شدن از سختی معادلات رو داشتیم، اومدیم ساده سازیاتی انجام دادیم توسط آقای اویلر و سپس برنولی که قانون انرژی رو برای ما تبیین کرد و در نهایت هم مواجهه با واقعیت که آقای رینولدز دوباره ما رو با اون آشنا کرد و یادآوری کردش که آشوب و تلاطمی هم وجود داره. البته خدمت شما عزیزان بگم که این داستان هنوز تموم نشده، یعنی حتی الان با وجود سوپرکامپیوترهایی که وجود داره، تحلیل جریان‌های آشفته همونجوری گفتیم یکی از چالش‌های حل نشدنی فیزیکیه. ولی خب این سیر تاریخی رو بدونیم خیلی خوبه، میفهمیم چرا هنوز معادلاتی که 200 سال پیش نوشته شده امروز سر کلاس و صنعت داره نفس میکشه. عزیزان امیدوارم که مطالب مفید بوده باشه. شما رو به خداوند بزرگ و منان میسپارم. خدا نگهدار شما.